بیشتر سنت‌های فکری و فلسفی معمولاً به شما میگن چطور زندگی خوبی داشته باشید تا در نهایت بتونین با آرامش بمیرین. یه جورایی همیشه تمرکز روی همون رسیدن آرامش پایانی هست، اما کتاب تبتی مردگان دقیقاً برعکس عمل میکنه. یعنی این متن یه دستورالعمل به شدت خشن، دقیق و میتونم بگم موشکافانه است برای همون لحظاتی که قلب شما از تپش میسته و این همون چیزیه که موضوع امروز ما رو انقدر جذاب میکنه. درود دوستان عزیز، خوش اومدین به اپیزود 4. اگر اپیزود اول تا 3 رو گوش ندادین حتما برگردین و اون رو قبل از هر چیز گوش بدین. لایک و کامنت انگلیسی و فارسی شما به ارتقاء کانال کمک میکنه. حتما کامنت ها رو میخونم و اونجا هم با هم بحث میکنیم، هم اگر ایده‌ای برای تولید محتوا دارین مطرح. امروز قرار نیست درباره کلیات ترس از مرگ حرف بزنیم، چون شما که مخاطب این کاوش عمیق هستین احتمالاً به خوبی میدونید که روان انسان چطور از مواجهه با نیستی فرار میکنه. امروز ما میخوایم از اون لایه‌های سطحی رد بشیم، یعنی رویدادهای روز 4 تا 7 پس از مرگ رو بررسی کنیم. دلیل اهمیت این بخش خاص از بارد و تدل اینه که از استعاره‌های بسیار قدرتمندی استفاده میکنه. استعاره هایی برای توضیح سازوکار روان توی همون لحظات فروپاشی. استعاره هایی که بعضیاشون واقعا عجیبن. ما با نمادهای روبرو میشیم که تو نگاه اول شبیه به یک کابوس اسطوره‌ای هستن. نمادهایی مثل تختهای طاووس نشان، پرندگان عظیم الجثه یا خدایانی با چهره های خشمگین که جمجمه به تاج سر دارن، مثل یه فیلم ترسناک باستانی. اما خب مأموریت ما توی روانشناسی این کتاب رمزگشایی از همین تصاویره. میخوایم نشون بدیم این متن به ظاهر باستانی در واقع یه نقشه راه به شدت مدرن برای درک مکانیسم شفقت و مدیریت انرژی های روانی ما و از همه مهمتر نحوه همراهی صادقانه با انسانی که در حال عبور از مرز حیاته. بیایید از همون نماد اول شروع کنیم تا ببینیم این مکانیسم اصلا چجوری کار میکنه. در مرحله‌ای که متن اون رو روز 4 مینامه، ما با عنصر آتیش و خاندانی به اسم پدمه روبرو میشیم. شخصیت اصلی اینجا آمیتابا هستش که یعنی نور بیکران. این شخصیت نمایانگر شفقت مطلقه، اما خب زاویه دید متن به آتیش خیلی عجیبه. ما معمولا آتیش رو نماد سوزوندن و از بین بردن میدونیم، ولی اینجا آتیش یه مصرف کننده توصیف شده که همه چیز رو تو خودش میپذیره. یه جور نیروی حذف کننده. نمادش هم گل نیلوفر آبیه. میدونید که نیلوفر توی کثیف‌ترین مرداب ها رشد میکنه، تمام اون آلودگی ها رو میپذیره، اما در نهایت پاک و درخشان شکوفا میشه. این زاویه دید تمام تصورات پیشین ما از ماهیت پذیرش رو کاملا به هم میریزه. وقتی میگیم آتیش تو این متن نیرویی هست که میپذیره، منظورمون یه انفعال ساده نیست. یعنی اونطوری نیست که فقط بشینه و تحمل کنه. آتیش توی این استعاره ظرفیتی هست برای حذف کردن. در کنار همون نماد نیلوفر آبی که گفتیم، ما با تصویر آمیتابا روبرو هستیم که روی تخت طاووس نشسته. توی استعاره های کهن گفته میشه که طاووس ها زهر میخورن. اونها نه تنها از خوردن گیاهان و حشرات سمی نمیمیرن، بلکه اون زهر توی سیستم بدنشون متابولیزه میشه و نکته شگفت انگیزش اینجاست. دقیقاً همون زهره که رنگ های درخشان و خیره کننده پرهای طاووس رو میسازه. طاووسی که زهر میخوره انگار شبیه به یه سیستم ایمنی عاطفی تو روان انسانه. یعنی وقتی ما با احساسات به شدت سمی، روابط آزاردهنده
کننده یا تروماهای دردناک مواجه میشیم، به جای اینکه ازشون فرار کنیم یا سعی کنیم اونها رو پس بزنیم، روان ما باید اون زهر رو ببلعه، باید کاملا دریافتش کنه. در واقع ما زهر رو تو درون خودمون هضم میکنیم تا بتونیم به زیبایی، درک و همون شفقت تبدیل بشه. کتاب توی اینجا یه هشدار بسیار مهمی میده. چیزی که اینجا شگفت انگیزه اینه که شفقت توی این سطح اصلا اون مهربانی منفعلانه و ساده لوحانه‌ای نیست که ما توی زندگی روزمره میشناسیم. کتاب از مفهومی نام میبره به اسم فرزانگی با خبر فرق گذارنده. معنیش اینه که شفقتی که در حال هضم زهره اتفاقاً بسیار دقیق، بیرحم و ماشینوار عمل میکنه. این شفقت چیزها رو دقیقاً همون گونه که هستن میبینه بدون اینکه سعی کنه اونها رو توجیه کنه یا روشون سرپوش بذاره. شاید شما شنوندگان بگین تو ذهن ما ترکیب شفقت و ماشینوار عمل کردن توی تضاد مطلقه و ما همیشه شفقت رو با احساسات گرم و انسانی یکی میدونیم و شفقت برامون یه حس لطیفه. بله، حق دارید. و شاید هم بپرسین آیا میگی این شفقت شبیه یه الگوریتم بی‌نقص کار میکنه؟ بیایید به عملکرد یه جراح توی اتاق عمل فکر کنیم. شفقت یه جراح تو حین عمل این نیست که برای بیمار گریه کنه یا احساساتی بشه. شفقت اون جراح توی همون دقت ماشینوار دستهاشه برای بریدن عفونت و نجات جان بیمار. توی روز 4 پس از مرگ هم این شفقت دقیق تمام زهرها رو بیرحمانه میسوزونه و هضم میکنه. وقتی این موانع سمی از سر راه برداشته میشن، ما وارد مرحله روز 5 میشیم، جایی که عنصر هوا یا باد حاکم میشه. اینجا شخصیتی به اسم آموگاسیدی ظاهر میشه که نماد تحقق اعمال هست و اینجا همون جاست که سر و کله اون پرنده اسطوره‌ای پیدا میشه، پرنده‌ای به اسم سانگ سانگ یا گارودا. کتاب میگه این پرنده‌ایه که وقتی بالهاش رو باز میکنه میتونه تمام فضا رو در بر بگیره و متن توی این نقطه یه تقابل خیلی جالب بین فرزانگی و سردرگمی ایجاد میکنه. انگار اگر روان ما تونسته باشه اون زهرها رو توی روز قبل به خوبی حذف کنه، حالا مثل این پرنده میتونه توی یه فضای بیکران پرواز کنه و اعمالش رو محقق کنه و تفاوت ظریف و زیبایی که توی متن بین فرزانگی و سردرگمی وجود داره در واقع تو درک مفهوم فضا نهفته است. هم سردرگمی و هم فرزانگی هر دو میخوان فضا رو اشغال کنن، یعنی جفتشون دنبال بسط دادن خودشونن اما به دو شکل متفاوت. سردرگمی در واقع همون انرژی خامی هست که هرگز نتونسته خودش رو بسط بده، یه انرژی محدود و گیر افتاده است که فقط سعی میکنه با تکرار الگوهای بسته و تکراری خودش رو حفظ کنه، مثل یه لوپ تکراری تو ذهن ما. اما فرزانگی چی کار میکنه؟ فرزانگی فضایی رو باز میکنه که هیچ مانعی توش نیست. اون باد یا هوایی که گفتیم تو روز 5 ظاهر میشه نماد همین حرکت آزادانه و بدون استحکاک تو پهنه هستی هست. پس ذهن ما قراره توی این گستردگی رها بشه. اینجا شاید یه سوال بزرگ براتون پیش بیاد. اگه قرار ما به این رهایی برسیم، پس چرا بلافاصله تو روز 6 به نقطه‌ای میرسیم که این متن باستانی به معنای واقعی کلمه تمام درها رو به روی ما قفل میکنه؟ اینجا میرسیم به همون بنبست معروف. ما از اون رهایی و پرواز تو فضا ناگهان پرتاب میشیم به یه فضای به شدت کلاستروفوبیک و خفه کننده.
تو روز ششم 42 خدای سرخجو و 4 محافظ دروازه همزمان ظاهر میشن، فضایی که هیچ راه فراری توش نیست. فضا چنان پر میشه که روان شخص هیچ شکاف و مفری برای فرار نداره. برای شما این سوال پیش میاد که چرا یه متن که تا الان از بست یافتن و آزادی حرف میزد ناگهان ما رو توی یه بنبست مطلق حبس میکنه؟ برای پاسخ به این سوال باید به واکنش طبیعی روان انسان در برابر همون آزادی بی حد و حصر نگاه کنیم. یعنی ما از آزادی میترسیم. وقتی انسان با اون گستردگی مطلق روبرو میشه دچار یه وحشت وجودی میشه. نفس یا همون ایگوی ما عادت داره تو محدوده ها و چارچوب ها زندگی کنه. ما به مرزها عادت داریم. پس نفس یا ایگو در برابر این آزادی مطلق ناگهان تلاش میکنه تا به همون الگوی آشنا قبلی فرار کنه، یعنی برگرده به همون سردرگمی ها. این بنبستیه که ما بهش اشاره کردیم. در واقع واکنش اورژانسی روان برای جلوگیری از این پسرفت هست. پس این محافظان دروازه که ظاهری مخوف دارن در واقع دارن جلوی فرار ما رو به سوی الگوهای مخرب میگیرن. مثلا توی متن میگه توی یکی از دروازه ها خدایی به اسم هیاگریوا ایستاده که سر اسب داره. میگه صدای شیهه این اسب شبیه یه سیستم زنگ خطر تا ما رو از خواب آلودگی شهوت بیدار کنه، یه بیداری اجباری. یا توی دروازه شمالی خدایی به اسم آمریت کندلی ایستاده که یه معجون ضد مرگ تو دستشه. این برای اینه که جلوی فرار ما از طریق ناامیدی و میل به انهدام و خودکشی رو بگیره. شما که دارین به این اپیزود گوش میدین فقط کافیه به آخرین باری فکر کنید که توی بحران روانی گیر افتادید. وقتی ذهن شما تحت فشاره به دنبال یه راه در رو میگرده، یه راهی که فقط از اون فشار فرار کنه. گاهی این فرار پناه بردن به خشم، گاهی بی‌حسی مطلق و گاهی غرق شدن تو لذت‌های آنی برای فراموشی. این خدایان که تو دروازه ها ایستادن نمایانگر مسدود شدن همین مکانیسم های دفاعی روزمره هستن. پس شیهه اسب برای همینه. شیهه اسب هیاگریوا همون لحظه بیداری ناگهانیه که شما میفهمید نمیتونین با پناه بردن به شهوت یا حواس پرتی از اضطراب وجودی خودتون فرار کنید. و جالب اینجاست که متن فقط به این محافظان هم اکتفا نمیکنه. الهه هایی هم هستن که ابزارهای خاصی دارن. انگار اگر بخوای با مرور فرار کنی یکی با یک کمند تو رو میبنده، یا اگه بخوای با سرعت در بری با زنجیر پاهات رو قفل میکنه. پس این یه تنبیه نیست بلکه یه مداخله اورژانسی تا ما رو مجبور کنه مستقیم تو چشم واقعیت نگاه کنیم، یه رویارویی اجباری با واقعیت. اما خب وقتی تمام راه‌های فرار مبتنی بر منیت بسته میشه، این حبس شدن روانی فشار و انرژی عظیمی تولید میکنه. شاید بگین این انرژی متراکم شده بالاخره باید یه جایی بره. بله، اینجاست که ما وارد دراماتیک ترین بخش متن یعنی روز هفتم میشیم. وقتی تمام راه‌های فرار بسته شد، اون انرژی روان متراکم میشه و شروع میکنه به سمت بالا رفتن. توی این سنت خدایان صلحجو تو مرکز قلب جا دارن. قلب نمایانگر اون هسته آروم و دست نیافتنی وجود ماست. اما وقتی این انرژی مسدود شده از طریق گلو به سمت مغز حرکت میکنه، ماهیتش کاملا تغییر میکنه. از دل این فشار موجوداتی به نام ویدیادرها یا همون دارندگان دانش متولد میشن و اون خدایان آروم ناگهان تبدیل میشن به هروپاهایی به شدت خشمگین با 3 سر و 6 دست. برای درک اینکه این انرژی خشمگین از کجا میاد، متن یه داستان خیلی عجیب از شخصی به اسم رودرا تعریف میکنه.
ماجرا اینه که 2 شاگرد پیش یه معلم میرن تا مفهومی به اسم فرزانگی خودانگیخته رو یاد بگیرن. خب شاگرد اول مفهوم رو درست درک میکنه و رها میشه، اما شاگرد دوم که نفس تاریک و متورمی داشته این آموزش رو کاملا برعکس میفهمه. میره یه فاحشه خونه باز میکنه، روستاها رو غارت میکنه و در نهایت معلم خودش رو هم میکشه. بله، یه تراژدی مطلق. انگار این آموزه عمیق رو دادیم به 2 نفر. شبیه اینه که آب خالصی رو توی 2 ظرف بریزیم. ظرف اولی تمیز بود و آب رو زلال نگه داشت، اما ظرف دوم یعنی نفس اون شاگرد یاغی پر از زهر بود. وقتی با اون آب ترکیب شد یه سیلاب به شدت سمی را انداخت. این استعاره ظرف آلوده بسیار کاربردیه. اون شاگرد دوم پس از مرگ تناسخ‌های وحشتناکی رو تجربه میکنه و در نهایت به عنوان هیولایی به نام رودرا متولد میشه. شخصیتی که نماد منیت افسار گسیخته و مخرب، همون سیلاب سمی که مجسم شده. رودرا اونقدر قدرتمند میشه که تمام جهان رو به تسخیر تاریکی خودش در میاره، اما تو اوج قدرت اون یه اتفاقی میفته. نیروی بیداری توی کالبد یه موجود خشمگین وارد میشه، اون رو از درون تلاشی میکنه و تمام نمادهای تاریک پادشاهی رودرا رو به عنوان غنیمت برمیداره و میپوشه. منظور همون تاج جمجمه و پوست حیوانات درنده است و این دقیقاً همون لحظه تولد هروکاها یا خدایان خشمگین هست. اونها لباسهای رودرا رو به تن میکنن. شاید بگین اینجا یه پارادوکس خیلی بزرگ هست. توی این سنت خدایان خشمگین که لباسای رودرا رو پوشیدن نماد امید هستن، در حالی که اون خدایان صلحجوی قبلی نماد ترس در نظر گرفته میشن. این که کاملا خلاف شهود ماست. چطور ممکنه آرامش نماد ترس باشه و یه هیولای 3 سر نماد امید؟ این شاید یکی از عمیق‌ترین بینش‌های روانشناختی این متن باشه. چرا صلحجو بودن نماد ترسه؟ چون حالت صلح و آرامش یه وضعیت منفعلانه و به شدت شکننده است. ما همیشه تو ترس از دست دادن اون آرامش زندگی میکنیم. نفس ما نمیتونه اون رو به صورت دائمی به دست بیاره یا کنترل کنه، بنابراین مدام از دست دادنش میترسه. پس اون آرامش پر از اضطراب پنهانه. اما خشم تو اینجا اصلا به معنای پرخاشگری کورکورانه نیست. خشم توی این مکتب یه انرژی فعال، پویا و دگرگون کننده است. وقتی شما تو مسیر تخریب خودتون هستین، اون آرامش منفعلانه نمیتونه نجاتتون بده. شما به یه تلنگر محکم نیاز دارین. شما به یه مداخله خشمگین و پر انرژی نیاز دارین تا ترمز این قطار در حال سقوط رو بکشه و به همین دلیل خشم نماد امیده، چون نشون دهنده ظرفیت روان برای تولید یه نیروی متقابل و خلاقانه که انرژی مخرب رودرا رو متوقف میکنه و به بیداری تبدیل میکنه. پس این انرژی خشمگین در واقع همون شفقتیه که لباس رزم پوشیده تا ما رو نجات بده. خشم دگرگون کننده، شفقت در لباس رزم. خب ما تا اینجا خیلی درگیر مفاهیم اسطوره‌ای، انرژی‌های متراکم شده و خدایان ذهنی بودیم. حالا بیایید از این فضا بیایم بیرون و بریم توی یه اتاق بیمارستان. کاربرد عملی این مفاهیم: وقتی یه انسان روی تخت در حال احتضار، این مکانیسم‌های پیچیده چه کاربردی توی دنیای واقعی دارن؟ این متن باستانی تو عمل از ما میخواد چطور با کسی که داره میمیره رفتار کنیم.
ما توی دنیای مدرن معمولا مرگ رو پنهان میکنیم. ما به همون صلح دروغینی که گفتیم پناه میبریم و به بیمار میگیم نگران نباش، فردا حالت بهتر میشه. و اینجا دقیقا همون نقطه‌ای هست که اون شفقتی که گفتیم ماشینوار عمل میکنه وارد میدون میشه. رویکرد غربی در مواجهه با مرگ مبتنی بر انکار و حفظ ظواهره. ما فکر میکنیم با دروغ گفتن به بیمار داریم از اون محافظت میکنیم، در حالی که اینطور نیست. کتاب تبتی مردگان دستورالعملی به شدت رادیکال داره. میگه شما باید به فرد در حال احتضار با صراحت تمام بگید که داره میمیره. شاید خیلی ترسناک به نظر برسه، اما این صراحت در واقع همون انرژی خشمگین بیدار کننده است که توهم و دروغ رو از بین میبره. وقتی ما به کسی که تو آستانه مرگ دروغ میگیم، در واقع اون رو تو تنها ترین و حیاتی ترین لحظه زندگیش توی یه فضای ایزوله و پر از ابهام رها کردیم. ما عادت داریم تمام زندگیمون رو با دروغ‌های مصلحتی کوچیک پیش ببریم تا اوضاع رو برای خودمون راحت کنیم. اما این متن باستانی میگه لحظه مرگ اصلاً جای این بازی ها نیست. متن توصیه میکنه که راهنما باید دست بیمار رو بگیره، وخامت حواس فیزیکیش رو بهش یادآوری کنه و آروم با دقت بهش توضیح بده که چه اتفاقی داره براش میفته. مثلا بهش بگه بدنت الان داره سرد میشه چون عنصر زمین داره تو عنصر آب حل میشه. نترس، این روند طبیعی مرگه. چرا این صداقت بیرحمانه تا این حد برای روان محتضر حیاتیه؟ به این دلیل که ذهن شخص محتضر توی اون لحظات در حال از دست دادن تمام لنگرگاه‌های فیزیکی و روانی خودشه. اون تو همون فضای بیکران و گیج کننده‌ای که قبلا دربارش صحبت کردیم رها شده، همون فضای باد و هوا. حالا تصور کنید اگه شما به عنوان راهنما درگیر اضطراب، دروغ یا ترس خودتون باشین، بیمار این تزلزل رو کاملا حس میکنه و بیشتر توی وحشت فرو میره. اما اگه شما با حضور کامل، استواری و بدون هیچ ترسی در کنار اون بشینید و بگید ما میدونیم که داری میمیری، تو هم میدونی، اما ما اینجا در کنار تو هستیم و این مسیر رو میشناسیم. این استواری شما تبدیل میشه به واقعیت جدید بیمار و لنگرگاه اون. پس در واقع وقتی ما با فرد محتضر حرف میزنیم داریم با خودمون هم حرف میزنیم. ثبات قدم من به عنوان یه راهنما مستقیما به قطب‌نمای اون شخص تو طوفان مرگ تبدیل میشه. این یه اتصال عمیق و اصیله که فقط و فقط تو سایه همون صداقت مطلق امکان پذیره. این صداقت و این حضور بی قید و شرط راه رو برای ورود ذهن بیمار به مرحله‌ای که بهش میگن روشنایی روشن هموار میکنه. شما با حضور خودتون یه پناهگاه امن میسازید، پناهگاهی که اجازه میده بیمار زهر ترس از مرگ رو ببلعه، اون رو حذف کنه و با فرزانگی وارد فضا بشه. بیایید این سفر عمیق رو جمع‌بندی کنیم. ما امروز واقعاً مسیر پر التهابی رو طی کردیم. از درک شفقتی که مثل طاووس از زهر اتفاقات تلخ تغذیه میکنه تا اون مکانیسم روانی که راههای فرار ما رو میبنده تا مجبور بشیم با واقعیت روبرو بشیم. ما دیدیم که چطور انرژی های مخرب درون ما اگه درست هدایت بشن میتونن مثل هروکاها به یه نیروی فعال و بیدار کننده تبدیل بشن و در نهایت هم فهمیدیم که چطور صداقت رادیکال میتونه بزرگترین هدیه ما به انسانی در آستانه مرگ باشه. و من فکر میکنم نکته مهم اینه که این مکانیزم ها فقط برای لحظه مرگ فیزیکی طراحی نشدن.
منظورم توی زندگی روزمره. در واقع ما تو طول زندگی بارها و بارها با مرگ‌های کوچیک روبرو میشیم. به این فکر کنید که وقتی یه رابطه عاطفی مهم پایان میرسه، یا وقتی شغلی که هویتتون بهش گره خورده بود رو از دست میدید، یا حتی وقتی باورهایی که سالها با اون زندگی کردید فرو میریزه، شما در واقع دارید یه فرایند احتضار رو تجربه میکنید. و ما معمولاً تو این شرایط چیکار میکنیم؟ دقیقاً مثل همون واکنش های روز ششم عمل میکنیم. سعی میکنیم فرار کنیم، یا با دروغ خودمون رو آروم کنیم، یا به خشم‌های مخرب پناه ببریم. در صورتی که اگر همون رویکرد کتاب تبعتی مردگان رو به کار بگیریم، نتیجه میتونه کاملا متفاوت بشه. تصور کنید اگه در برابر فروپاشی یک رابطه یا از دست دادن یک جایگاه، به جای فرار و ساختن امیدهای دروغین، مستقیم تو چشم این پایان نگاه کنیم. اگه با همون صداقت رادیکال به خودمون بگیم این بخش از زندگی من در حال مردن است. این پذیرش، این حبس شدن داوطلبانه توی واقعیت، همون انرژی خشمگین و بیدار کننده ای رو تولید میکنه که میتونه توهمات ما رو بسوزونه و از خاکستر اون یه حضور آگاهانه تر و رهاتر خلق کنه. شما عزیزانی که دارید به این کلمات گوش میدید، واقعا روی این ایده تأمل کنین. شاید وقتشه که به جای فرار از پایانهای کوچیک و بزرگ زندگیمون، شیهه اون اسب رو بشنویم، بیدار بشیم و با دستای خودمون زهر تجربه رو به درخشش پرهای طاووس تبدیل کنیم. توی کامنت ها لطفاً برام بنویسید کجای زندگیتون تونستید با واقعیت ها روبرو بشید، و همچنین چالش هاتون برای نپذیرفتن واقعیت چی بوده. از اینکه تو کاوش دقیق امروز ذهناتون رو با ما همراه کردین بی نهایت سپاسگزارم. اگه این اپیزود رو مفید دیدین لطفاً لایک کنید و با دوستاتون به اشتراک بگذارید و کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید تا سریعتر از جدیدترین اپیزودها آگاه بشید. تا برنامه بعدی کاوشی در کتاب تبعتی مردگان، شجاعانه با واقعیت ها روبرو بشید. بدرود.